من چمن میسا هستم و خوش اومدیم به انگلیسی در 5 دقیقه. Hello guys, it's Misa and welcome back to 5 minute English. لطفاً قرمزه سابسکرایب و زنگوله رو یادتون نره. امروز راجع به دو تا مبحثی میخوام باهاتون صحبت کنم که خیلیاتون به خصوص کسایی که تازه زبان انگلیسی رو شروع کردن به مشکل باهاش برمیخورن. مثلا کجا بگم mine، کجا بگم my، کجا بگم her، کجا بگم hers. اصلا آقا اینا که من الان گفتم چیان؟ من تخته به دو قسمت تقسیم کردم، این ور براتون possessive adjective نوشتم، این ور براتون possessive pronoun نوشتم. بچه ها possessive means مالکیت، possessive مالکیت، adjective که means صفت. الان possessive adjective یعنی چی؟ صفت مالکیت. possessive مالکیت، pronoun ضمیر، ضمیر مالکیت. پس این ور صفت مالکی دارم، این ور ضمیر مالکی. فعلا به این کاری ندارم. بچه‌ها من بهتون قبلا گفته بودم که اکثر اوقات صفت قبل از یک اسم میاد. یعنی مثلا من تو فارسی میگم دختر خوشگل، تو انگلیسی میگیم خوشگل دختر. مثل شمالیا که برعکس میگن خوشگل دختر، تو انگلیسی هم همینطوری هستش. beautiful girl، pretty girl. صفت اول میاد بعد اسم میاد. اینو چرا دارم میگم؟ میخوام نکته بهتون بگم. همیشه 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 بالا بری پایین بیای، بعد از possessive adjective ما یک اسم داریم. beautiful girl، beautiful صفته. دقیقاً صفتهای مالکی هم این صفت عمل میکنن، بعدشون اسم میاد. حالا جدولشون چیه؟ بچه این ور سینگیولار نوشتم، S-I-N-G مخفف سینگیولار یعنی مفرده، پلورال یعنی جمع. مای من، یعنی در واقع میگیم امن، مثلا کیف من، امن مثلا. یور اتو، کیف تو مثلا. هیز اون، کیف اون. her همینطور، همین معنی میده. its هم همینطور. پس his، her، its یعنی اون. کیف اون پسر his، کیف اون دختر her. its بچه برای حیوانات و اشیا میاد. فعلا خیلی کاری باش نداریم، خیلی چیز خودتون رو گیج نکنید. our، اما مثلا our book، کتاب ما. your، شماها جمع. بچه جمع مفرد your یکیه. و their، آنها، کتاب آنها. their book، آنها. نکته their نیست، این their، their. پس my، your، his، her، its، our، your، their. مثلا به علاوه یه اسم، مثلا that's my house، اون خونه منه. my house، الان my اینجا میشه possessive adjective‌مون. بچه من مخفف نوشتم، pa نوشتم دیگه. بعد اون وقت house میشه نونمون. that's my house، اون خونه منه. it's his car، این ماشین اون پسر است. his possessive adjective‌مون، کارم که noun. I love her shoes، من کفشاشو دوست دارم. her shoes، his car. متوجه شدین؟ بلا فاصله بعد از همه اینا ما یک اسم داشتیم، house، car، shoes یا هر چیز دیگه. بریم سراغ possessive pronoun، ضمایر مالکیتی. بچه ها ضمایر مالکیتی هیچگاه هیچ چیزی بعدشون نمیاد. منظورم از هیچ چیزی اسمه. الان میریم تو مثال میبینیم. یادگیریش خیلی آسونه، به شدت آسونه. تنها کلمه ای که عوض میشه مای هستش. مای، امن. ماین، مال من. ماین، مال من. بقیه شونو یه اس بهشون اضافه کنین میشن ضمیر. نگاه کنین، مای، ماین، فقط اینه، دورش مستطیل کشیدم. یور، یورز. هیز، هیز. دیگه دوتا اس اضافه نمیکنم، این خودش اس داره، همون میشه. هر، هرز. ایتس، ایتس. این هم چون خودش اس داره دیگه اس اضافه نمیکنم. اور، اورز. یور، یورز. their، theirs. پس mine، yours، his، hers، its، ours، yours، theirs. بعدش هم هیچ اسم نمیاد، زب در زدم.
مال من، مال تو، مال اون پسر، مال اون دختر، مال اون شی یا حیوان، مال ما، مال تو، شماها، مال آنها. مثلا whose bag is it؟ این کیف کیه؟ whose bag is it؟ it's mine، مال منه. it's mine، it's mine. بچه هیچ چیزی بعدش نیومده، بعد از mine هیچ نیومده. حالا میتونیم بگیم که it's my bag، ولی چون bag توی سوال اومده دیگه لازم نیست تکرارش کنین. whose bag is it؟ it's mine. it's my bag هم درسته ولی این قشنگ تره. it's mine. my house is big، خونه من بزرگه. نا کنین خونه من، مالکیت دارم میدم، خونه رو دارم نسبت میدم به من. خونه من is big، بزرگه، but yours is bigger، اما مال تو، yours، مال تو بزرگتره، is bigger. my house is big but yours is bigger، مال تو بزرگتره. whose shoes are these؟ اینا کفشه کیان؟ they're yours، اونا مال تو هن. mine are black، مال من مشکی هن. whose shoes are these؟ they're yours، اونا مال تو هن. mine are black، مال من مشکی هن. میبینین هیچی بعد، هیچ اسمی بعد این نیومده، هیچ اسمی بعد از این نیومده. mine are black، مال من مشکی هن. پس مال من، امن، مال تو، اتو. این از 5 دقیقه امروز، امیدوارم لذت برده باشین. اگر سوال دیگه از این دوتا مبحث دارین پایین بنویسین و جملات خودتونم با این دوتا برام بنویسین که کلی کیف کنیم و لذت ببریم. Till another 5 minute English. Take care. See you soon and bye bye.